با هم یه دونه گردوی کریسمسی خوشمزه درست کنید. بی‌نظیر. ابتدا مواد خشکمون رو با هم مخلوط میکنیم. خمیر مایع داریم، نمک، نشاسته ذرت، شکر و وانیل. داخل خمیر یه ذره گوز کنید. 2 عدد تخم مرغ داریم، اضافه کنید. شیر رو اضافه میکنیم. بین تر و خشک خمیر روغن اضافه میکنیم و اگه نیاز داشت ما بقیه شیر رو اضافه میکنیم. بعد از اینکه خمیر آماده شد چونه میکنیم. داخل ظرف قرار میدیم تا حجمش 2 برابر بشه. خمیرمون که حجم گرفت 2 برابر شد، ما اینجا شکر داریم با وانیل، شیر و گردو. تا موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. شیر رو اضافه میکنیم تا خمیر شکل بشه. در این حد خمیر شکل بشه، نه شل نه خیلی سفت. خمیرمون رو کاملا باز میکنیم. یک مقدار کره خیلی کم رو سطح کار. بعد خمیرمون رو سطح کار پخش میکنیم. خمیرمون رو رول میکنیم.
برای رومان از یه دونه تخم مرغ، یه مقدار شیر استفاده میکنیم. وانیل هم میتونید اضافه کنید. مخلوط میکنیم. بیاییم با هم یه نون گردویی کریسمسی درست کنیم.